بابت اقبال لاهوری بگو که اقبال مردم خوب هست یعنی نیست. اقبال را میشناسی یا نه؟ اینجا مردم ایران اقبال لاهوری را میشناسی یا من نه؟ ما رو سیاسی کنیم چی؟ نه نه شوخی میکنم. نه نه سیاسی اولا. کدوم میگی داداش؟ اون 99 جان آره بگو. بسم الله الرحمن الرحیم. من از ایران صحبت میکنم. میخواستم در مورد اقبال بگم. اقبال یک مرد بسیار بزرگ که فقط برای پاکستان نیست، برای بشریت. آره اگر پاکستان و یا هر کشوری بخوان راه نجاتشون باز بشه، باید به اقبال و امثال اقبال رو بیارن. خیلی خوب خیلی خوب. اونجا یه مردم گفت و مردم هست صحافی یعنی اخبار نویس بود اونجا پاکستان. او گفت که اقبال لاهوری را بر دنیا کسی را نمیشناسی، فقط پاکستان را میشناسی. اقبال لاهوری اقبال برای بشریت، همه بزرگمردان دنیا اقبال رو میشناسن. آره بر اقبال همه را میشناسی. اونا برای آدمیت، برای انسانیت، برای اسلام خیلی گفت. بزرگان کشور ایران همه از اقبال درس گرفتن. آره باش خیلی. اسم شما؟ من علی مردانی هستم. علی مردانی، تهران ایران. دستت درد نکنه. Thank you very much. Nice to meet you.